چطورید بچه‌ها؟ درود بر شما. تو ذهنم بود یه 10 اپیزود درست کنم، بعدش یکم فاصله بدم به سری چیز میز که بتونم بیشتر راجع بهشون فکر کنم. برای همین نه تنها توضیح این ویدیو بلکه اینترو 6 7 تا ویدیو آخر هیچ فرقی نمیکنه و فعلا اون کلیتی که خیلی وقت تو ذهنم بوده و همیشه می‌خواستم انجام بدم رو دارم باهاش جلو میرم. یک سری چیز میز ریز و درشت تو مدیوم های مختلف که بعضی موقع میتونن یه ویدیو مجزا بگیرن، بعضی موقع بیشتر شبیه فان فکت میان و دلیل درست کردن این ویدیو اینه که وقتی دارم راجع به اون اثر صحبت میکنم، این چیزایی که توی این ویدیو قرار میگیرن هر چقدر اون صحبت کوتاه باشه بلند باشه بعضی موقع جا نمیگیرن توی اون ویدیو، خیلی رندوم به نظر میاد. مهم اینه که به نظر من قابل توجه هستن و فعلا حتی اشاره بهشون و یکم صحبت بیشتر هم کافی میاد تا ببینم چیکار میکنم. اول گزینه 4 این ویدیو تو اپیزود قبلی بود و دقیقه 90 قبل ادیتون رو کندم آوردم اینجا که احتمالاً شاید حس کرده باشید چرا اونجا کوتاه و یه جوری بود، ولی یه دلیلی که این کارو کردم حس کردم گزینه 4 رو مدیوم سینما سنگینی میکنه ها، ولی میتونه کاملا جدا بشه و میتونم به جای اینکه تیکه تیکه این بحث‌های مختلف رو بکنم یه ویدیو بدم همش بحث محض باشه و چیز میز دیگه. قبل شروع و سراغ بحث محض ها رفتن که البته قرار نیست اسم سری رو عوض کنم در از همون چیز میزه بریم، بگم که حرف من اینطور نیستش که absolute truth brothers join me من به این نتیجه خاص رسیدم یا اصلا به نتیجه‌ای رسیدم که بخوان بقیه هم بهش برسن. یک سری چیزهای قابل بحث و قابل توجه که بیشتر از یه زمان کوتاه یه فکر کوتاه میشه بهشون توجه کرد و خودم هم هر از گاهی در کوچه پس کوچه های ذهنم این چیزا رو میذارم و یکی یکی بهشون برمیگردم که راجع بهشون بیشتر بخونم تا اگه حقیقت محضی هست به اون برسم یا با تصویر تقریبا کاملتر و نزدیکتری برداشت خودم رو داشته باشم که باز میگم صرفا نزدیکتر میشه شد به اون تصویر اگه اون بحثم که اصلا این چیز کلا سابجکتیو باشه که کلا یه بحث دیگه است. و خب درگیر این اخطارها و مثالها نشین چون تمومی نداره و از هزاران جهت به کلی چیز میشه توجه کرد و اولین چیزی که قابل بحثه برام آخه یعنی چی اگه فلان چیز خوشت نمیاد پس گاوی؟ اگه سینما بین باشید مثال این بحث براتون یه شکلی، اگه گیمر باشید یه شکل. مثلا سایبرپانک 2077 خوشت نمیاد که دقیقاً هم صداتون همین جوریه. همینه، آره دقیقاً همتون همین جوری. به نسبت اون کسایی که واقعاً همین شخصیت و همین کاراکتر دارن بهت میخواد بر بخوره که یک انگلیسی بلد نیستی، 2 نوول خوب نخوندی، 3 و 4 و 5 همینطوری میره جلو. و اگه شما همش رو اوکی باشی هم نتیجه این میشه خب نشد دیگه، احمق نبودی خوشت میاد اگه این چیزا رو واقعا میفهمی. از همون اول سری پرانتز باز کنم که بد مساویه با بد و چرت و پرت گفتن به نسبت بد واقعا فکر نمی‌کنم مشکل داشته باشه و قرار نیستش از این ترفند استفاده کنم که آها یک قشر به خصوص یک سری از آدما رو میای توی یک شرایط مثلا کمدیکی قرارشون میدی مسخرهشون میکنی و چون مسخره به نظر میان حرف تو منطقی خودشون نشون میده. نه، کاملا این چیزا حماقت محضه و توی متنم پروسه فکریم و هزاران چیزی که احتمالاً به فکر شما هم میرسه قرار ندادم، ولی در همین حد میگم که بهشون فکر کردم و بازم یه شکل خاصی ممکنه یه سری متن‌ها کنار هم قرار بدم یا مثلا شوخی هایی رو بکنم که چقدرم فونه داداش. ولی میگم اکستریم این حالت میشه یه حکومت دیکتاتوری که میاد میگه آقا فلان شخص فلان چیز خوشش نمیاد پس به قتل برسونیدش، جاش توی سطل آشغال همه باید این کتاب رو بخونن. فقط آقا نمیشه که عزیز من. هرچند میفهمم یه سری اون بحث اون شکلی از کجا میاد که جلوتر با مثال آهن ربات دوباره بهش برمیگردم. هر مخاطبی در بهترین حالت میتونه با یه تصویر کامل و درک خیلی بهتری از چیزی که باهاش درگیره متوجه یک سری حقیقت‌های ابجکتیو بشه و با درک از اونها بگه با وجود این حقیقت اصلا این مسئله که بر هر کس فرق میکنه به چی جذب میشه و از چی خوشش میاد، خب که بیاد بگه فلان چیز برای من یک اثر 0 از 10 هست از فلان نظر سلیقه‌ای که به من باشه اتفاقا من میگم اوکیه اگر اون درک از یک سری چیزا رو داره. چرا؟ چون یک سری جاها عادت اینطور باعث میشه که یک سری چیزا رو میکس کنیم تا به نتیجه دلخواه مد نظرمون برسیم یا اصلا چیزی رو دنبال میکنیم که باورهای ما رو ساپورت میکنه و الی آخر. خب این سناریو و مثالا رو ازشون میزنم، مهم اینه که اتفاقا درگیر اون مثال ها نشید به خصوص، چون مثلا ممکنه حواستون رو پرت کنه یا یه نفر به خصوص اون مثال رو نقص کنه. آقا حرف من سایبرپانک نیستش به خصوص که بخوای سایبرپانک رو چیز کنی، که در تلاشم شکلی که حرف میزنم که موضوع یک کانسپتی باشه که رو خیلی چیزهای مختلف قرار میگیره.
نیازی نیست حتما سایبرپانک باشه تا این حرف کار کنه. ولی حالا اینو میخوام بگم که چی میشه که اگه یکی بیاد بگه آقا من از کل پکیج بازی خوشم نمیاد به عنوان یه چیز تجربی و درک از یک سری چیزا هم که گفتیم در نظر میگیریم این آدم داره و بیایم بهش یهو بگیم خب نه تو کاراکتر دیزاین رو نکن خیلی خوبه، اون شخص نهایت میاد میگه اوکی متوجه هستم خوبه ولی بازم خوشم نمیاد، چون به خصوص باید مگه اینکه از صرف کاراکتر دیزاین، پروسه و فکر پشتش و یک سری چیزای این شکلی لذت ببرم، نه نتیجه و. حالا مثالی که چینم حس می‌کنم یکم بد چینم و نقص توش هست ولی نمیشینم پرفکتش کنم چون قرار نیست پرفکت بشه و همینه حرفم مثلا همینه. خب تو از چی خوشت میاد؟ من خیلی اثرا هستش که میگم اوکی من تکنیکالی از سینمای این خوشم میاد. مثلا میگم من فیلم سیتیزن کینو هنوز دوست ندارم، هنوز خوشم نیومده، ولی یه چیزی که واقعا واسم لذت بخش و دیوانه‌واره پروسه فکری اون کارگردان است، پروسه‌ای که این فیلم داشته، اون بخش تکنیکال قضیه، تمام اون لذت بخش قابل احترامه و دوستشون دارم، ولی اون فیلمو همینطوری باز دوست ندارم. شاید باز میخوام برم از ترانسفورمرز لذت ببرم. خب همین تمام شده رفت. اون بخش به خصوصی که واقعا خوبه تو میتونی بپذیری خوبه، میتونی بهش احترام بذاری، میتونی متوجه اون حقیقت بشی، ولی بازم اوکیه سلیقه‌ای خوشت نیاد و اوکی نباشی باهاش. من نمیفهمم این کرم قضیه رو. خب و میگم صرفا در یه حالت شاید ایدئال، چون واقعا اونقدر ایدئالی نیست، یه ذره زحمت بکشن دوستان انسانگونه برخورد کنن. همینه آقا، حقیقت ابجکتیو چیست و حالا نظر شخصی چیست. اگه فشار آهن رو با طوری بخواد باشه، یکی اکستریم تعریف میکنه و شدید با حقیقت ها بازی میکنه که باعث میشه اون طرف قضیه هم شدیدتر خودش رو هول بده به زدن اثر و هر کسی عملا داره یه چیزی برای خودش میگه، در صورتی که شاید حتی اصلا هر دو صحبت دو حقیقت همزمان باشن که با هم وجود دارن، ولی چون فقط میخوان یک بخشش رو بپذیرن چون باورهاشون رو ساپورت میکنه و هزار تا سناریو مختلف میشه چی که دیگه خیلی دارم جامپ میزنم، اینطوری میشه همون بحث خوشت نیامد گاویه ها. یعنی هنوز ما سر اون بحثیم و راجع به هزار تا چیز میشه صحبت کرد، ولی میخوام بهتون بگم که ببین اصلا چه چیز احمقانه‌ای تو خودش، یعنی از هر طرف قضیه رو میبری جلو چون بخش اکستریم قضیه باشه. حالا اون یه نفر ابسست به عنوان طرفدار میگه نه این ژانر فلان رو اصلا زیر سوال برده و جابجا کرده، اصلا ریدیفاین کرده این ژانر، بعد اون یکی بدش میاد. منطقی هم باید تو حرفای خودش داشته باشه که بتونه این بحثا رو بکنه دیگه. میگه نه این کارو نکرده، ولی هر دو طرف قضیه چون شدید دارن این کارو میکنن اصلا بحث جلو نمیره، اصلا احمقانه است. دومین چیزی که میشه بهش اشاره کرد و قبلا در قالب یه ویدیو داده بودم که اینا هم نورمالایز کنید و این حرفا، بحث اینه که آقا اگه اطلاعات جدیدی به شما داده شد و چیزی یاد گرفتید، اوکی توان این رو داشته باشید که در لحظه یا حالا با داشتن یه پروسه و هضم اون دیتا نظر و یک سری رفتارهاتون رو به نسبت خیلی چیزها عوض کنید، با یک چیز حتی. خب و تو لول احمقانه‌ای باید بگم چه نظرتون رو قبلا پابلیکی جایی گفته باشید یا نه، که اون موقع همین حرف رو توی ویدیو گفته بودم. مثلا چرا گفته بودم؟ چون اتفاقا این ایراد داره و خیلی اینطورین که پایبند باشم به چیزی که 2 سال پیش گفتم به هر دلیلی، یا یه چیزی بنویسم الان و بگم که 5 سال بعد یکی مچمو گرفت یا اتفاقی افتاد بعد گذر این همه زمان که منتظر این لحظه بودم اشاره کنم به اون حرفی که 5 سال پیش زدم، چون 5 سال پیش زدم حاجی. در این بازه انقدر من خردمند بودم زودتر از همه. من 5 ساله به خودم پایبندم و وفادار، عقیده های خودم رو دارم. خب یه حالتش هم اینه که اوکی اگه من کلی خطا دارم و همینا باید بهش اشاره بشه و توی مدت زمان کم بخوام همین خطاها رو بگیرم، انقدر عوض میشم که بهم میگن به هر سازی میرقصی یا باد هوایی که ای بابا، پس بهتر که این توانایی تغییر رو از خودم بگیرم و مثل یه تیکه سنگ بشم که نمیتونم حتی خودم بعدا خودم بتراشم. خب چرا آخه چرا؟ و تو تمام این چیزا که دارم میگم کلا فضا بازه و توی حالت 365 درجه نمیگم که صحبتی بود جای خالی نمونه. شما هم صحبت کنید توی کامنت، شما هم نظر متفاوتتون رو بگید، حتی مخالفت کنید. اصلا نمیگم مثل عزیزی که قبلا تو ویدیوهای دیگه مثال زدم، خب به حرف همدیگه نباید حتی گوش بدیم، سری باید برتری باورهای خودمون رو نشون بدیم، سری باید همه حرفها رو به چالش بکشیم. نه مثلا دو تا آدم متمدن میایم میگیم که آقا ارور این صحبت شما اینجاست، یا حداقل به نسبت فلان موضوع که شاید مهم تره یا اولویت داره اشاره نکردی که میتونه حرفتو کامل تر کنه و بریم سراغ سومین چیز، مسئله سلیقه است
که باز تکرار میکنم راجع به هر بحثی که میکنم تو لول‌های مختلفی میشه صحبت کرد و بهشون نگاه کرد. برای من این ویدیو چیز میز حالتیه که سطحی دارم با قضیه برخورد میکنم. نمیگم که میخوام زرنگبازی در بیارم ببینم مخاطب چطور باهاش اینتراکت میکنه و شرودینگر دوشبگیری داشته باشم که اگه واکنش منفی گرفتم بگم خودم میدونستم بابا شوخی بود، اگه مثلا واکنش مثبتم گرفتم بگم دیدید من گفتم. صرفا بحث اینه که چطور میتونم یه ویدیو چند ساعته نکنم قضیه رو بدون اینکه حذف کنم چیزی رو یا نصفه نگم. امیدوارم که کلا گند نزنم و تا اونجایی که میشه تا یه حد نسبی هم که شده حرفم رو برسونم و منظورم رو که موجب کج فهمی و برداشت بد نشه میس کامیونیکیت نکنم که حالا اگه جای خالی داشت یا خطایی داشت دیگه اون پایه حداقل درست چیده شده که بعد جلو بریم، مخصوصا که ویدیوه. چون یه موقعی این بحث پیش میاد که ما یه صحبتی میشه چون جفتمون همدیگه مثلا متوجه نشدیم اصلا این سمت اشتباهی داریم میریم جلو و من اینطوری آقا بیا عقب مثلا هر کی که رو تخت این مسئله رو نوشته مسئله اشتباه طرح شده و این باید از اول طرح بشه و شکل دیگه‌ای توضیح داده بشه تا بخواد حل بشه. امیدوارم که این اشتباه و این خطا رو من توی ویدیو نداشته بوده باشم، مخصوصا که ویدیوه و اگه خیلی حس کنم اینطور بوده باشه مجبورم حذف کنم. چون تلگرام اوکیه مثلا بچه‌ها صحبت میکنن ادیت میکنم اصلاح میکنم یا حرفاشون اضافه میکنم، توی استریم خب در لحظه با مخاطب درگیرم و به بخش‌های دیگه قضیه فکر میکنم میگم اوکیه. خلاصه این گزینه سوم خیلی ساده است. آقا مگه شما از اول سلیقه داشتی؟ اصلا یعنی چی سلیقه؟ مگه میدونستی چی قراره خوشت بیاد؟ یهو دیدی خوشت اومد و عشق کردی، پس امتحان کن، سخت نگیر و یهو میبینی سلیقت وای عوض شدن. تغییر خیلی ترسناکه. عوض نمیشه سلیقت، خیلی کاملتر یا حتی جزئی و خاص‌تر و اسپسیفیک میشه برای خودت، خیلی بهتر و تو بیشتر لذت میبری. پس نمیفهمم چرا خودت اذیت میکنی که در همین حد این موضوع این وسط بمونه، چون خیلی مسائل هم واقعا به همین سادگیه، به نظر کلیشه میاد ولی واقعا در همین حده. و این عکسی که رو صفحه میبینید رو من 20,000 بار بر دوستای مختلفم شده بفرستم و معمولا یه سری صحبت کلیشه یه سطحی همین قدر و حتی نمیگم دقیقاً مثل این عکسه و دقیقاً با موقعیتی که این عکسه و این شرایط و این شکل گراف جلو میره، ولی دقیقاً مثل همین عکس نسبت به موقعیتی که اون کارگردان توش قرار داره نسبت به خودش با اون چیز مفهوم اون مسئله و اون کلیشه فرق میکنه. این قضیه وای کلیشه است پس کلیشه هم مساویه با بد، بدم که مساویه با بد، خب دیگه ولش کن کنسل. این یارو مثلا فکر کرد جردن پیترسون کیه مثلا. اتفاقا این چیزام حالا خیلی جا بده که امیدوارم اینطوری نشده باشه که مثلا یه موضوعی طرح کنم مثلا بگم صبح که پا میشید تختتون رو مرتب کنید، بعد فکر کنم که مارکوس آرلیوس هم و الان مکتب استوئیسم رو مثلا نوشتم و میتونم 500 صفحه کتاب بنویسم و حکومت روم رو کنترل کنم. نه، من تا اونجا که میشه، تا اونجایی که اون شکل کارکردی که مغزم داره و به چیزها فکر میکنم و در لحظه ممکنه متوجه نشم به خاطر اون پروسه فکریه و بازم تلاش میکنم که همینا رو در نظر بگیرم و جزئیات بدم به اون صحبتی که دارم میکنم تو اون لولی که حال به هم زن نشه و اصلا نیازه همونقدر که نیازه صحبت کنم. برای چهارمین چیز سر این یکم باید سرچ کنید، ولی یه چیزی هست به اسم بکدل تست. و قبل اینکه حرفمو بگم بذارید از این فازا بگیرم که حرفم به خصوص فقط در رابطه با این تست نیست. به نظرم رو خیلی چیزا میشه اینو گفت که آقا یه تستی هست که اصلا خودش رو هم ثابت کرده و خیلی خوبه، یک سری معیار، یک سری استاندارد، یک سری چک لیست هست که اگه تیک همه اینا بخوره پس فلان چیز خوبه یا چند تا هدف رو همزمان به دست میاره. این تست اصلا برای یک چیز دیگه‌ایه، حتی اگه مثلا برای یک هدف دیگه ازش استفاده نشه اون استاندارد و معیارهایی که داره چقدر هدفی که داره رو به دست میاره و الکی چیزها رو زیر سوال میبره یا نه. و برای این تست بکدل به خصوص قطعا اینطور نیستش که اگر تیک همه اینا بخوره پس خوبه، نه اصلا خوب نیست. حتما خیلی آثار هستن که چک لیست اون چیزی که شما میخواید رو نمیخورن و حتی به طرز وحشتناکی درش عمل میکنن و واقعا هم بدن، واقعا افتضاحن، ولی خارج از اون یک یا چند مورد به شدت اثر فوق‌العاده‌ای هستن و شاید حتی پایه سینما یا اون مدیوم خودشون هستن، به شدت الهام بخشن که اون خطاهاشون هم اگه بگیم خطا دارن میتونه گرفته بشه، چه با مدرنیزه شدن باشه چه شخص دیگری اثر دیگری رو خلق کنه. حالا اصلا قضیه بکدل تست چیه؟ اگه بخوام فعلا
همین الان سراغ گوگل نرید، چون بازم میگم خواهش میکنم تمام این چیزایی که توی ویدیو مختلف رو میشنوید خودتون بیشتر پیگیرش بشید و کامل یاد بگیرید. صرفا یه تصویر کامل و کلی از اون چیز رو نداشته باشید، مخصوصا که خودم هم میگم بعضا یه سری چیزا واسه من صرفا قابل طرحه، قابل بحثه، میتونم راجبشون فکر کنم، گذاشتم یه گوشه که حالا ببینم میتونم باهاشون چیکار کنم. توی یک لول عمیقی نسبت بهشون فکر نکردم و هر چیزی که بخوام بگم اگر اون سلف اورننس رو نسبت بهش نداشته باشم ممکنه توی یه لول ناخودآگاه و چرت و پرتی جواب بدم. اصلا میگم دیگه یه برداشت اولیه است، یه تصویر کلیه. شما بخواید این رو یک کلاغ 40 کلاغ کنید دیگه خیلی وضع افتضاحی میشه، مخصوصا که درگیر یه حقیقت ابجکتیو بخوایم بشیم و اصلا هیچی دیگه. حالا یه تست که تو سال 1985 توی کمیک مطرح میشه که آقا یه فیلم باید حداقل 2 شخصیت زن برجسته داشته باشه و باید حداقل با هم یه بار صحبت کنن و باید موضوع گفتگو هیچ ربطی به مردها نداشته باشه. که حالا من خودم هم توش عمق نگرفتم ببینم چه برداشت‌های مختلفی میشه ازش داشت، اون کسایی که جدی گرفتنش به چه لول‌های عجیب و غریبی رسیده و چه آیسبرگی رو تو خودش جا میده. ولی تو لول سطحی این هدف رو به دست میاره که ببین آقا یک زن میتونه یک نقش مستقل و عمیق برای خودش داشته باشه یا نه. خیلی تست ساده‌ایه و نمیشه عمق و کیفیت یک چیز رو باش در نظر گرفت یا تا خود اون چیزی که داره طرح میکنه رو. یعنی تو نمیتونی این تست رو بذاری بگی اوکی کوالیتی این فیلم پایینه، یا همین تست رو بذاری بگی اوکی تو همین موضوع که خودم دارم روش دست میذارم این فیلم فیل شده. شاید نه، صرفا یه شکل دیگه داره کارشو انجام میده. خیلی تست یکم عجیب و غریبه، حالا برای همین بعد راجبش سرچ کنید در هر صورت. ولی خب نکته اینه خیلی فیلم های خوب گفتم دیگه از این تست رد نمیشن که حتما اثبات کننده این که فیلم بده نیست، چون شاید استاندارد و سطح اندازه‌گیری اون تست پایینه و که به خصوص حرفا بگدل تست نیست. خواهش میکنم اولش کلی توضیح دادم که کلی راجبش میشه صحبت کرد. دقیقاً هدف همینه، فعلا واسه این چیز قابل طرحه که راجبش میشه صحبت کرد. من نه ترسونی از این که بخوام این چیزا رو بگم، چون همیشه یک سری چیز میزا، یک سری ویدیو به خاطر این عقب میفته که من سعی میکنم 10 تا مقاله بخونم، 1 سال راجبش تحقیق کنم که هیچ فضای خالی و جای صحبتی واسه هیچ مخاطبی نذارم، چون دارم مولتی دایمنشنال به قضیه نگاه میکنم و از همه طرف خودم بعد راجب همه چی صحبت کنم. نمیشه. یعنی اجازه بدید که این موضوع صرفا طرح بشه و توی لولی شما هم بتونید به صورت مولتی دایمنشنال بهش فکر کنید و اگه شد راجبش بحث بشه کرد، که شاید خودم بعداً ویدیو کردم. ولی آره چون اصلا تو لول‌های مختلفی هم همیشه راجب چیزهای مختلف میشه بحث کرد، هر چقدر یه چیزی ریز باشه باز میشه یهو درگیر هیومن سایکولوژی و کلی چیز میز شد که آقا اصلا چرا مخاطب میاد یک سری چیزا رو از یک سری فیلترها رد میکنه که بخوایم ما الان به اینجا برسیم که این بحثا رو بکنیم. اصلا توی لول ساده آقا جان ویک از بگدل تست رد نمیشه. ولی خب نکته اینه که کل فیلم حول محوریت جان ویکه، هر جنس و هر موجودی که داره راه میره در ارتباط با این آدمه. از یک سری جاهای یکم یه جوریه که نشینی ببینی چون بگدل تست یا هر تستی که اگه اطلاعاتم غلط نباشه حتی خود نویسنده کامیک هم گفته که نمیخواد تست خیلی جدی گرفته بشه، یک کامنتریه، یک نقدیه به صورت کلی به یک مدیومی یا تیکه و طعنه‌ای که آقا نگاه کن چقدر نقش زن تو یک سری مدیوم ها کمه، چقدر سمت مرده. و الان باز نمیخوام بحثو ببرم سمت که وای پس بالاخره به حرف سازنده به نسبت اثرش گوش بدیم یا نه. خب اون بخش قضیه رو چیکار کنیم که حالا امیدوارم مثلا به ذهنتون نرسیده باشه و الان که من بهش اشاره کردم بدتر نکرده باشم قضیه رو، بیاید باز دوباره فرانکشتاینی نکنیم این موضوع رو. اصلا شاید بشه گفتش که بحث اینه که این تست این نیستش که نباید باشه یا باید باشه، صرفا حماقت و اون شکل واکنش و یک سری تصمیم ها نسبت بهشه و اون اکستریم بودنشون. شاید بهترین نمونهش تو چنل راجبش چند بار صحبت کردم همین قضیه این که آقا آیا این اثر وک است یا نیست، که بر اساس همون شخص در نظر میگیره از یه چیزی فاصله بگیره یا نه، که در تصویر کلی خیلی احمقانه است برام. و تمام این بحثا که کردم و با تست و معیارهای مختلف دیگه هم میشه مثال زد. برای همین اولش کلی توضیح دادم و چندین بار خواهش کردم که به خصوص درگیر این تست و یک سری مثال ها و یک سری اسم های به خصوص نشه. اگه من گفتم جان ویک ذهن تو کلا سمت جان ویک نره. و آره یه ذره گیج کننده شد، یه ذره به هم ریخته شد این 4می، ولی دیگه قابلیت چیزی میزه دیگه. یعنی قابلیت اینه که اصلا میخواد که به هم ریخته باشه و 5 تا چیزو یهو خودش جا بده که فداکاری این ویدیوهاست برای بقیه ویدیو که اونجا یهو بحث این چیزا مطرح نشه که اونا پیچیده بشن و انسجام موضوعی یا هر کوفت و زهرماری نداشته باشه. همین پنجمین چیزی که میخوام بهش اشاره کنم بحث نوستالژیه که نه ببین فقط نوستالژیه،
واقعا خوب نیست فلان چیز، و به نسبت اینکه به چه نتیجه‌ای می‌خوایم برسیم چطور ارزش یک سری چیزا رو با این کلمه جابجا می‌کنیم. کم راجع به این صحبت نکردم که نوستالژی شخص منو کمک نمی‌کنه از یه اثر بد و خوشم بیاد و اتفاقا خراب می‌کنه همه چی رو. مگه اینکه بخوام اون خاطرات و تجربه رو برای خودم مرور کنم که حسش رو برای خودم یادآور بشم کافیه، نیازی نیست محصول رو تجربه کنم. اصلا محصولی که خوب نباشه اون حس رو تکرار نمی‌کنه هیچ. تو تجربه من اگه پرنسس مونوکه رو مثال بزنم، شکل تجربه من از این اثر به نسبت اون موقع کاملا یه چیز دیگه است و تاثیر و مسئله روانی نوستالژی هم کار نمی‌کنم، اما بازم دقیقاً همون حس نیست. میگم اگه همون حس رو میخوام شاید بتونم یادآورش کنم که بازم فرقی میکنه. در نهایت در راستای همون تجربه قدیمی اینطوریه که یهو میگم این چقدر خوبتر از حتی اون چیزی که اون موقع دوست داشتم و هیچی نمیفهمیدم، که جای خودش هم حس باحالیه و خب تاثیر اون خاطرات و تجربه که اون موقع داشتم دیگه. و در رابطه با این نوستالژی یه چیز خیلی به خصوصی میخوام بگم، در حد یه خده و اون مسیر مشخص رو میخوام براش بگیرم، ولی اینطوری بودم که سرتیتری نباشه و این حرفا، و مخصوصا که به کمک این کلمه راجع به 1000 تا چیز میشه صحبت کرد، یه مقدار شاخه به شاخه شدن خواهیم داشت، یه مقدار جامپ خواهم زد، ولی به خصوص سمت گیم میخوام ببرمش. جدای از حقیقت مسئله خیلی بحث‌های مضحکی حول محور این قضیه نوستالژی هست و سمت چیزهای مختلفی میره. تفاوت گیم‌های قدیم و جدید، نه تو توسط این چیزهای جدید کور شدی که از اون چیز قدیمی لذت نمیبری. You had to be there که با این بخش از چیز جدید لذت میبری و از چیز جدید کور شدی کار دارم. من جلوتر سراغش برمیگردم، ولی میگم یکی مثل من که با تجربه اثر قدیمی اصلاً هیچ مشکلی نداره و نوستالژی هم براش نداره چون خیلیاشو تجربه نکرده، بازم با تجربه کلی اثر جدید شوک و سورپرایز میشم از شدت خوب بودن یه چیز. اینطوری هم که اوکی من اصلا یه فرانچایزیه 10 تا از گیم‌ها تو رو توی این فاصله 10 سال رفتن، خب بعد نوستالژی داشته باشم دیگه از اون نسخه تقریبا جدیدت. خب مثلا 10 سال گذشته، 15 سال گذشته، نسخه اول تو رو میرم این چیه دیگه، این چقدر خوبه، هولیش مگه میشه اصلا، تو چه سالی اومدی، چطوری اومدی، چجوری وجود داری. و حالا بحث تجربه کردن یا نکردن اثرهای قدیمی و جدید و انتخاب و فاصله دادن بین این دوتا هم یه چیز دیگه است و دارم تمام زورمو میزنم که اون مسیری که میخوام رو جلو ببرم. پس باید بگم که اول که در نظر بگیرید طبق معمول اگه بخشی از چیزا رو نمیگم حتما دلیل بر حذف یا در نظر گرفتنشون نیست، مثلا همین هیومن سایکولوژی قضیه و قدرت نوستالژی، ولی میخوام ببرم سمت این بحث ریسنسی بایس، اصلا تفاوت اینا و در نظر گرفتن اون حقیقت مسئله و تجربه‌ای که یک نفر با یک اثری داره. یه چیزی که تو ویدیو افول صنعت گیم یه مقدار روش دست گذاشتم همین قضیه نوستالژا بود، ولی ریسنسی بایس رو نگفتم که آقا همین الان هم شما اگه از اثرهای جدید خوشت نیاد صرفاً به خاطر اینکه چیز جدیده، اتفاقاً اجازه میدی 10 سال بگذره، بعد 10 سال حالا چه به بهونه نوستالژی چه به بهونه اینکه خوب بوده و خودشو نگه داشته برمیگردی سراغش و میگی من عجب چیزی میس دادم واسه زمان خودش، یا همین الان چقدر خوب بود. یعنی چرا واقعاً چرا نه با نوستالژی درست برخورد میکنیم نه با ریسنسی بایسه؟ یعنی اصلا یه نفر میاد میگه یه اثر قدیمی مثلا تو خوشت اومده یا 10 سال میگذره فلان چیز خوبه، فقط نوستالژی داره باعث لذت میشه. خب منم میتونم بگم اوکی مخاطبا دقیقاً اخلاقشون خلاف نوستالژی استرجاع، همون تعریف ریسنسی بایس، به خاطر اینکه یک سری آثار جدیده و تازه تجربه کردن یک جوری باهاش برخورد میکنن که کمتر از شاهکار انگار نیست، که هرچند میشه به تمام این سناریوها به شکل متفاوتی نگاه کرد. مثلا همین جلوتر گفتم دیگه توی افول صنعت گیم من گفتم اتفاقا نه قضیه نوستالژی نه ریسنسی بایسه، یا طرف اثر جدید رو تجربه نمیکنه میگه اثرهای 10 سال پیش چقدر خوب بودن، بعد 10 سال میگذره اون اثر جدیدی که رد شده رو برمیگرده سراغش و میفهمه چقدر خوب بوده چون باز اون چیز جدید براش بده. خب اوکی در تلاشم شاخه به شاخه نشه و کلا زیاد میشه توش عمق گرفت و خود منم یک موقعی دستم در میره، چه به نسبت نوستالژی چه ریسنسی بایس، کلم داغه به نسبت یک چیزی. و اینطوری هم که اوکی من الان توی اون فیژ هانیمون قضیه‌ام، میخوام با اثر تو هر لولی که هست عشق کنم یا حتی بدم بیاد لذت ببرم، اوکیه، ولی در نظر میگیرم که اوکی این شدت از احساسات سر جاش، ولی تو منطق یک سری چیزا تو حقیقت شدت ندم و اونو جابجا نکنم.
و جدای از اینکه واکنش من چیه مثلا متوجه اون حقیقت میشم یا نه، اجازه بدم مثلا در طول زمان خودش نشون بده. که بازم به نسبت چیزی که تو ویدیو افول صنعت گیم گفتم و گیما قبلا خوب بودن الان بدن یا هر مدیومی، خب بازم گذر زمانم یه سری جا کمکی نمیکنه. ولی پنجمین چیزی که میخواستم بگم دقیقاً همینه که کلمه نوستالژی رو که یاد گرفتید، همه میگید اوکی این ریسنسی بایس هم کنارش یاد بگیرید دیگه، یا نه منفعتی نداره و بیایید راجع به این چیزا صحبت کنیم با در نظر گرفتن اینکه اصلا حرفمون یه تجربه است یا یه حقیقته. چون میگم هر چقدر بالا پایین کنیم نوستالژی و ریسنسی بایس جفت طرف قضیه میتونه یکی رو کور کنه. خب حتی من دارم میگم اوکی یه سری جاها نظر احساسی بذاری کورت کنه و لذت ببری و این حرفا، ولی بازم همون قضیه است که به یک لول اکستریمی میرسه که آزاردهنده میشه. من نمیگم که اون حس رو بیا بکش، خب اتفاقا هر چقدر میتونی از یک چیز قدیمی، چیز جدید لذت ببر، خب ولی این ور رفتن با حقیقت‌های ابجکتیو و فکت‌ها و بحث‌های این شکلیه که چرت و پرته و تو مخم میره. الان باز دوباره مثال‌های مختلفی میشه زد. مثلا شما میبینید که بله این تست آف تایم واقعا یه چیزی مثل سایلنت هیل 2 پلی استیشن 2 اونو مثال بزنید واقعا بهتره تا خیلی از اثرهای آشغال مدرن جنریک اگه بحثو دوباره از یه ور دیگه این اندازیم و اون تعادل رو دوباره از دست بدیم ببریم سمت اینکه گیم قبلا خوب بودن، بیا اینجوری من با این مدرک های جلوم یه جوری میچینم که این حقیقت رو به تو ثابت کنم. اصلا این مثال خیلی کلیه، خب بحث خیلی عجیبیه که به سمت‌های خیلی مختلفی میشه بردش و یه سری جاها نیاز میدینم مثال بزنم، چه گرافیک باشه چه داستان، که آقا داستان فلان فرانچایز قدیمی بهتره، عمق داره یا جدیده واقعا بد شده، اصلا چه جوریه، جدیده بهتره قدیمیه بهتره، اصلا این بهتره یک حقیقت ابجکتیو یا سلیقه است، اصلا اثره اگه دایرکشن متفاوتی داره اون دایرکشن متفاوت مثلا باعث میشه حس کنی خوبه و داره اداشو در میاره و هزار تا مثال میشه زد و من نخواستم توی این ویدیو به خصوص هر گزینه رو یه ویدیو کنم. حتی اولش این گزینه پنجم حذف کرده بودم، یعنی بعد چند روز اینطوری بودم که ولش بذار اضافه کنم، چون کلی نوشتم و کلی حذف کردم. دیدم به صورت احمقانه‌ای راجع به هر بحثی میتونم بگم خب برید دکتر کی ببینید، سپاس از شما، ولی دیدم نمیشه مثل ویدیو وینلند یا یک سری چیزای دیگه بکنم که فکر میکردم یا شاید واقعا همینجوری بهتر، نمیدونم، که آقا سرتیتر هم بگی کافیه. دیدم نه، شاید بهتر باشه یه موقع توضیح بدم و بیشتر بگم که آقا این صحبت ها واقعا خیلی یه جوریه، خب خیلی یه جوریه. ولی پنجمین چیزی که میخوام بگم همینه، در کنار نوستالژیا شما ریسنسی بایس هم نباید داشته باشی، ولی خب مثل اینکه منفعت نداره یا هر دلیلی که از هر سناریویی که میشه چید و کلیشو الان چون نگفتم تو ویدیو و حس میکنم حرفم نصف مونده، قشنگ دارم انگار دارم از هوش میرم از بس که به هزار تا چیز مختلف میخوام اشاره کنم، همون بهتر که یک فضایی برای صحبت و این چیزا بذارم و شاید کلا من هر از گاهی مثل پیام هایی که تلگرام میذارم که آره یه چیزی برام قابل توجهه و به نسبت اون قابل توجه بودن اون چیز 3 صفحه راجع به اون مسئله حرف میزنم. اینا رو باید ببینم حالا چطوری میتونم تو قالب ویدیو چیز میز در بیارم و معمولا توی تلگراممون کسایی که جوین هستن دیدن که واسه من اینطوریه، من دوست دارم یاد بگیرم، من دوست دارم وسایل مختلف واسم تو هر لولی که هست مطرح بشه. حالا چه بگیم کاراکترش آرکاتایپ سیکر ژنرالیسته، هر چی، این برچسبانم واسم مهم نیست. واقعا لذت میبرم از یاد گرفتن هر چیز، حالا چه به کارم بیاد چه نیاد، و لذت بخش اون ریزبینیه و عمق گرفتن تو یک سری موضوع که خیلی ساده ازشون رد میشیم و به طرز احمقانه همون چیز ساده یه جوری اذیتمون میکنه که اصلا منفجر میشیم. ما درگیری سری تک کلمه ایم واقعا. گرید تمام شد، راجع به این حالا 1000 صفحه بنویس. ولی این گزینه پنجمه من الان توی موقعیت عجیب و غریبی واقعا دارم رکورد میکنم، نه بخاطر نه از نظر فیزیکی، از نظر چیزایی که تو ذهنمه و هی دارم چقدر شلخته میکنم متن رو، چقدر حذف کرده بودم، چقدر اضافه کرده بودم، چقدر الان یک سری چیزاشو میگم یا نمیگم، داره اذیتم میکنه. و این فضای خالی که میذارم برای خودسانسوری یا حذف قضیه نیست، صرفا اون شاخه به شاخه کردنه و درگیر مثال ها شدن
دیگه از چیز میز در میاد دیگه. کلا اگه جایی به صورت ابجکتیولی اشتباه داشتم، نقد شما کمک میکنه که بتونم خطاهام رو بگیرم. همونطور که اشاره به این چیزها و نقد یک سری مسائل هم در نهایت موجب بیشتر لذت بردن خودمون از ساخته های مختلف میشه. اگه معمول و ساده برخورد کنیم و استاندارد نداشته باشیم سر چیزها در کنش خودمون، یه واکنش بدتری هم نسبت به همون میگیریم احتمالاً. و این مدیومی که داریم، این سرگرمی و هر چیزی که هست، طمع یا هر چیزی خرابش میکنه و باید به این چیزا توجه کنیم. مثل جاها ولی راجبش صحبت میکنیم دیگه. میگم حداقل 10 نفر میشینیم راجبش صحبت میکنیم، یا بازم به نتیجه نمیرسیم، یا حداقل توجه میکنیم که چقدر قابل توجهه همچین چیزی. ولی آره، من فکر کنم همین بخش پنجم و 35 دقیقه رکورد کردم، انقدر تپته کردم، انقدر هی باهاش ور رفتم، چیز دیگه نمیمونه. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.